سلام، به کانال اسکچ خوش آمدید. تو این ویدیو می‌خواهیم روش ترسیم رمپ در اسکچ آپ را آموزش بدهیم. تو قدم اول، سطحی که می‌خواهیم رمپ بشه را می‌بندیم. در قدم دوم، سطح مورد نظر را کپی کرده و به طبقه -1 می‌بریم. سطح بالایی رو پاک می‌کنیم و در سطح پایینی آن را قسمت بندی می‌کنیم. سطح‌ها را انتخاب می‌کنیم و در قدم بعدی با استفاده از پلاگین S4U گزینه رمپ را انتخاب کرده و جهت آن را بر اساس پلان تغییر داده. با راست کلیک کردن روی آن و با رفتن به قسمت ستینگ آن می توانید اندازه های آن را تغییر دهید. و اینم از اتمام کار. حتما ویدیو رو لایک کن و دکمه ساب هم بزن تا آموزش های بیشتری در آینده بذارم.